اسپری موتورشویی ایکس واش برای نظافت موتور خودرو بدون استفاده از آب بر روی موتور و جاهایی که روغنی هستند اسپری نمایید. تمیز کننده گرد و خاک، چربی و روغن از روی قطعات بیرونی موتور خودرو بدون آسیب رساندن به سیستم الکتریکی موتور. ایجاد لایه محافظ و مقاوم به گرما تا 300 درجه سانتیگراد جهت جلوگیری از خشک شدن و فرسودگی شلنگ‌های آب و بنزین، کابل‌های برق و قطعات لاستیکی خودرو. قابل استفاده در مصارف خانگی و کارواش‌ها. روش مصرف: روی موتور ماشین اسپری کرده، پس از چند دقیقه با دستمال آلودگی ها را تمیز نمایید. ایکس واش